صدا بهتره بگم توی ورودی این دستگاهه، ولی اون ولوم یا لول دامنه صدا توی خروجی این دستگاهه. یا به عبارت دیگه بچه‌ها، وقتی شما گین یا درایو رو زیاد میکنید، قبل از اینکه این صدا وارد اون در واقع مقاومت و خازنها و تجهیزات الکترونیکی و الکتریکی که توی این دستگاه هست، قبل از اینکه وارد اونا بشه کنید، احتمالاً اینجاست، همین یه تیکه رو پلی بکنید مشخص میشه. ببینید اینجا فیدر هم روی صفره. اگر دقت کرده باشید شما توی اکثر DAW ها میتونید یک فایل ویو رو روش در واقع کلیک بکنید یا انتخابش بکنید و گینش رو کم و زیاد کنید و با کم و زیاد کردن اون گین میبینید که اون ویو لاغرتر میشه یا چاقتر میشه. ببینید این سوزنی که اینجا داره چجوری حرکت میکنه. ببینید این قسمت یک عددی داره که از مثبت 3 تا منفی 20 هست، پایینم 20 40 60 80 و 100 داره. حالا این چیه بچه‌ها؟ قسمت بالا DBFS رو به شما نمایش میده، ولی با یک کالیبریشنی. یعنی وقتی این سوزن مثلا اومده روی عدد 2، در واقع کاربرد گوش ما توی بدن ما اینه که میتونه تغییر فشار رو احساس کنه و به مغز ما سیگنال رو برسونه که آقا فشار هوا تغییر کرد. پس چجوری ما این تم رو باید پلی بکنم که اون لاین الان سولو بود، اونا رو از سولو خارج میکنم و فقط های هت رو. ببینید پیکش رو اینجا برای من داره نمایش میده، منهای 9.5 خودش هم نوشته پیک هولد روی منهای 9 و لفت و رایت رو هم تازه جداگانه براتون نمایش میده که هولد لفتش مثلا منهای 9 بوده، رایتش منهای 9 و 1 دهم بوده، یه مقداری هم چپ و راستش با هم فرق داشته که حالا کاری نداریم. اون پیک کلی، مقدار کلی پیک رو در واقع ما کار داریم که همون حدود منهای 9 هستش. هر لاینی رو بخواید پیکش رو اندازه‌گیری کنید خیلی راحت همینجور میتونید اندازه‌گیری کنید. حالا من میام مثلا توی این بک وکال ها ببینید از این تکنولوژی استفاده کنید. بعد یه صفحه گرد جایگزین استوانه شده بود و شیارها توسط سوزن از لبه خارجی صفحه شروع میشد، میپیچید میومد تا وسط صفحه. دو سمت این صفحه هم شما میتونستی صدا رو ضبط و پخش کنی. بنابراین شما یک صفحه های واینلی بعد از سال 1899 داشتی که دورو بود و میشد باهاش صدا ضبط کرد و پخش کرد. هیچ کاری هم نداره. بسیار پلاگین خوبیه به خاطر اینکه به شما دقیقاً هم LUFS اینتگریتد رو میده که برای ما خیلی مهمه، و هم اینجا تروپیک مکس رو به شما میده. این دوتا پارامتر رو با این پلاگین میتونید داشته باشید. اتفاقی میفته میکروفون بچه‌ها میاد صدا رو تبدیل میکنه به یه سیگنال الکتریکی، به یه سیگنال آنالوگ. اون سیگنال هم دوباره بچه‌ها یه دامنه تغییرات داره، منتها اونجا دیگه تغییرات در فشار هوا نیست، تغییرات در ولتاژ سیگنال الکتریکیه. پس اونجا هم باز ما دامنه یا امپلیتیود رو داریم و هرچی این دامنه بیشتر بشه یعنی صدای بلندتری داریم. حالا ما وقتی میایم طی پروسه سمپلینگ یا نمونه برداری که دیگه حالا یاد گرفتیم تو فصلهای قبلی که چیه، صدامون رو تبدیل به دیجیتال میکنیم. گروپ چنلی که من معمولا درست میکنم میام اینجا اد گروپ ترک رو میزنم. برای درست کردن گروپ چنل یا باس شما باید بچه‌ها اینجا یه راست کلیک بکنید، اد گروپ ترک رو بزنید. این گزینه برای درست کردن باس هست و اد افکت ترک یا همون افیکسی که اینجا نوشته برای درست کردن آیویکس هست که بعدا اون رو هم انجام میدیم. اول گروپ ترکامون رو درست کنیم. خب یک زمان داره روی محور X و یک امپلیتیود داره روی محور Y، یه مقداری داره مثلا 67 صدمه. یعنی چی؟ یعنی در اون لحظه دامنه سیگنال ما در لحظه X بوده چقدر؟ 67 صدم. اوکی؟ خب حالا ما این 67 صدم رو چجوری دیجیتالش کنیم؟ لول امپلیتیود رو از طریق بالا پایین کردن فیدره میتونید کم و زیاد کنید. کاربرد اون فیدر برای شما